ثم اتبع سببا. سپس ذوالقرنین از امکانات خود استفاده کرد و به جایی بین شرق و غرب رفت. حتى اذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. او همچنان رفت تا به دره‌ای میان دو کوه رسید و در کنار آن دو کوه مردمی را یافت که سخنی را که به زبان بیگانه بود نمیفهمیدند. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. آنان گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در این سرزمین فساد می کنند، پس آیا ممکن است هزینه‌ای در اختیار تو قرار دهیم تا میان ما و آنان سدی بسازی؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. او گفت آنچه پروردگارم از قدرت و ثروت در اختیارم قرار داده از آنچه شما پیشنهاد می کنید بهتر است، پس مرا با نیروی انسانی یاری کنید تا میان شما و آنها سدی محکم قرار دهم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. قطعات آهن برایم بیاورید و روی هم بچینید تا وقتی که کاملا میان دو کوه را برابر کرد و پوشاند. سپس گفت در اطراف دیواره آهنین آتش بیفروزید و در آن بدمید. آنان نیز چنین کردند تا وقتی که قطعات آهن را گداخته کرد. آنگاه گفت اکنون مس مذاب برایم بیاورید تا روی آن دیوار بریزم. فما استطاعوا ان يظهروه وما استطاعوا له نقبا. پس از ساخته شدن سد آنان دیگر نتوانستند از آن بالا روند و نتوانستند سوراخ یا نقبی در آن ایجاد کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. آنگاه ذوالقرنین گفت این از رحمت پروردگار من است و تا الله بخواهد باقی میماند، اما هنگامی که وعده پروردگارم فرا رسد آن را در هم میکوبد و وعده پروردگارم حق است.